چینا باعث چقدر باش شدیم 2000 بیرو باید بیرو ماشین تهران یعنی راه مسافره پیج آموزش داریم؟ کم نکرده حالا یه روش سلام علیکم قربان بله بله سلامت قربونت فرق داره حاجی سرو کمه یه لید یه ذره کمتر صفر 62 بازش کنم 60-87 علتش عمل به جنس خوب است من سرس اضافه دادن عوضش ها کیفیتش SL نه من سرس اضافه خوب باش کردم 3000 تا مارتن کیفیت SN با سی موتور EF7 SN با همشون نمیتونی گرمی میکنه ترن همشون آخر بلا سر می عادی رفیقی ها آج عربی گرم آخر بلا سر یا مولا رفیقی طور نیم رنگ سرتش که تو با برشو آه. مال استفاد میخوامش کنم با برشو چشم شما همش نرس اسمه دینه یکی او
Praat de vracht niet, zo. Dat moet je niet zeggen. Ja, goed, die is 50, doe بردارش برم. مثلا که نیست سوزده بانم ماشین دارم که پیش میکنم بردم تهران. دست رو بعدش برم این معذر انتقال. یا 400 با پراید 100 منم بود. یا آقا نه پارک رانسه من نلشی وایم لیزر تو باید بگیره حالا پراید من 250 دونه خوش 300 قشنگ کوب ماشین بودن صفر صفر کوی که صفر صفر و هم بلد نبی هم بلد نبی خب از نه هیچ نرجم حالا با کی برسین الان ها؟ علی بود چیکار داشت این برای حال ما میکنه یا میگه حالا مگم بس آساب کمک نداره نه از هیچ کسایی چپ کرده ها یه بنده خدا من گفت ما باید این چیزی در چپ بدیم حالا بسیش نخیش این پیاکو قسم شوخی کنم من برای من میشه ما باید و حکایت معامله ماشین کرده ها حالا هر با خواست معاملت ندارن میشه کیش کنه میانم شدیدی پلا رستوران نه راه نه پلاس سه اصلا نیبومنش بشینی خیلی چند جایه سراغ یا ماشین خودش اصلا نیبومنش بشینی نه به بقیهش بس بقیهش هیچ دی بال میده رستش چیز واقعی به آمریکا سفر ماشین پوتین اگر بودرم برسش امکان نراست امکان نداره زیرش دیگه برای نانه که اگه بمبمری راه هوای خراب گلیش داریم حاجی این صافینه نیبروست یه صافی خون برست صافینه بردارم صافینه یه فایده نداره زیشه زیر بار روغن نیره اون روغن زیشه زیر باش نیره 3000 2000 3000 تا ازش بشه که من خود فرانسه این پدر کلنگ نسر مردم چکنه ها هم یادیه نه حقیقتی که جایی صافش کردن حالت راحت بریخ جلوش این سپر شوه زایی 100%. 20 با آه حالت راحت شما شو رو هم مثلا سانتافه و مافیا رو هم راست کنید شو بله با جنت بلند سادیه دو بار زیش می‌کنه یه سگی دو تا سپر است یه دفعه زیش می‌کنه یه مزدای اما خب با سیب چینی نه فقط سپر شیش کرد همین الان